هر کی را خواهی عزیز گردانی و هر کی را خواهی ذلیل گردانی. رفت سال خسرو خسرو نشان، در زمستان جانب هندوستان، با سپاه پردل پولاد پوش، جنگجویان دلیر سخت کوش، پیلها با حوزه ها از زر ناب، بر فراز حوزه رایات عقاب، حاجبان، شهزادگان، دانشوران، پیش پیش موکب سلطان روان. حاجب گفتا به شاه نامور، کندرین ده اندک از ما دورتر، خانقاه هست و مرد کاملی، گوشگیری عارف صاحب دلی. رفت سلطان با تنی چند از خواص، صبحگاهان سوی خلوتگاه خاص، دید شیخ پیر با پیرایه، بر سر خاک به زیر سایه، پیش رویش برکه چون سیم ناب، آب آن روشن چون نور آفتاب. بید مجنونی بران گشته فرود، مرغکی بر شاخه اش گرم سرود، با مریدی شیخ در گفت و شنید، خود تو پنداری که سلطان را ندید. زن تغافل ساعتی چون در گذشت، طاقت سلطان غزنه تاق گشت. گفت شیخا از تو دارم یک سؤال، پاسخش را گوی با من بی ملال. هست تفسیر تو عز و من تشا، عزت و خواریست در دست خدا، لیک من که از بندگانش بنده ام، قبضه خاکم به خون آکنده ام. هر کی را خواهد دلم عزت دهم، پایگاه و مسند و رفعت دهم. هر کی را خواهد دلم خاری دهم، سرنگونی و نگونساری دهم. پس چگونه عزت و ذلت از اوست، خاص این فرمان و این قدرت از اوست. آنگهی فرمود کان سالار جنگ، اسب و شمشیرش گذارد بیدرنگ. سر برهنه پا برهنه با سپاه، طی کند این راه را تا تختگاه. آن فقیر راه رو دهقان پیر، برنشیند چون امیران بر سریر. زیبتن سازد ردای خواجگان، پانهد برباد پای خواجگان. شیخ گفت ای خسرو گیتی ستان، عزتان نبود که تو کردی عیان. هست معنی تو عز و من تشا، چیز دیگر ای شه گیتی گشا. ذلت آن باشد که سلطان چتو، تاج بخشای جهاندار چتو، بر در چون من فقیر آمدی، از سریر بر حصیر آمدی. اینک ای شاهنشه گردن فراز، پیش درویش بری دست نیاز. اینک ای سلطان با تاج و لوا، از نمد پوش طمع داری دعا. عزت آن باشد که من دورم ز تو، عزت آن باشد که من دورم ز تو. با خدا مشغول و
مهجورم ز تو، نیستم محتاج پیش خوان تو، منتظر بر لقمه احسان تو.